تو انرژی من رو تعیین نمی‌کنی. من به بلوغ عاطفی رسیدم، من تعیین میکنم چه احساسی داشته باشم و از اون احساس به دنیا هم مخابره میکنم، از اون احساس به دنیا پخش میکنم، میفرستم. این ندای منه به دنیا. ندایی که به دنیا برسه پژواکش به تو برمیگرده. مولانا میگه این جهان کوه است و فعل ما ندا. این جهان کوه است و فعل ما ندا. تو روبروی یک کوه وایسادی، تو اول پیام رو میفرستی و کوه عین اون پیام رو به تو برمیگردونه. وقتی حالت خوبه، خب انرژیت بالاه، انرژی بالا رو به سمت خودش جذب میکنه. معجزه است. اصلا این ساده ترین قانون زندگیه. ولی اکثر ما برای داشتن این احساس بالا منتظر دنیای بیرونیم تا برامون حال خوب رقم بزنه و اینجور آدما خیلی باید منتظر بمونن. تا آخر عمرم چشاشون به دست اینونه، تو نگاهشون التماسه. لطفاً از اینجور آدما نباش. لطفاً متوجه شو که من از درون تعیین میکنم چه حسی داشته باشم. من از درون با تغییر نگاهم و تغییر افکارم تعیین میکنم که چه جور احساسی رو تجربه کنم.